توی این ویدیو قراره با هم دیگه آموزش این کیف مروردی رو ببینیم که هر کیف مروردی نیست. یه کیف مروردی خیلی خاصه که ترکیب بافت مروارید و نگین رو حین بافتش یاد میگیرین و همچین نتیجه زیبایی هم میتونه داشته باشه که البته بچه‌ها خودتون میتونین واسش آستر کیسه بدوزین و بذارین داخلش و کاربردش رو بیشتر کنین. همچنین پربازی ترین کیف مرواریدیه که وقتی من ویدیوش رو توی پیج اینستاگرامم گذاشتم بازدید خورد و اینکه همه دوستش داشتن و واسهشون خیلی جالب بود. فکر کنم حدود 1 سال پیش من این کیف رو بافتم و خب اینجوری بودم که وقتی که همه دوستش داشتن چرا من آموزش رو واسه بچه‌ها نذارم. و خب اینم از ویدیوش. برای بافت این کیف احتیاج داریم به تقریباً 200 گرم مروارید سایز 8 و تقریباً 30 عدد از این نگینا من استفاده کردم که واقعا اسمشون رو نمیدونم بچه‌ها، ولی ببینید از ایناست که پشتشون به این شکل سوراخ داره که ما بتونیم بافت انجام بدیم روشون و خب سایزشون هم بازم نمیدونم، ولی باید یه سایزی باشه که به مهراتون هماهنگ باشه. تقریبا هم اندازن همجور که میبینیم با مهرهای سایز 8 من و تقریبا 30 متر نخ ماهیگیری شماره 5 یا 6. برای شروع تقریبا 2 متر از نختون جدا کنین. 7 دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل بچه‌ها. حالا اینجا 2 دونه از این نگیناتون رو بیارین. یکی رو بندازین داخل این سر نخ و یکی رو داخل اون سر نخ. ببینید پشت این نگینا همینجور که میبینین واسه شما هم سوراخ داره. 3 گوشه داره. واسه من این نگینم حالت مثلثی طورش پشتش و هر گوشه از این مثلث یه سوراخ داره. خب از یکی از این سوراخ‌های این میرمتون نزدیک سوراخ‌های این گوشه رد کنین که به این شکل و از سوراخ روبرویش هم بیاین بیرون. ببینین به یه همچین شکلی. به این صورت بچه‌ها. حالا اینجا 6 دونه مهره بردارین. 3 تاش رو بندازین داخل این سر نخ، 3 تاش رو داخل اون سر نخ. به این شکل بچه‌ها. حالا اینجا یه دونه دیگه نگین بردارین به این شکل و اینجا بچه‌ها همونجور که نشونتون دادم پشتش رو بیارین و ببینین یکی از سرای نختون رو همون شکلی رد کنین از یکی از این گوشه ها و سوراخ روبرویش مثلا به این شکل. ببینین دیدین؟ و حالا سر دیگه این نخ رو دقیقاً از همون سوراخ‌هایی که رد کردین فقط در جهت مخالف اون یکی سر نخ عبور بدین. دقیقاً از همون سوراخ‌ها باشه. 2 انتهای نخ رو همسر کنین و بکشین. میبینین بچه‌ها؟ این از اولین خونه یه جورایی از کیفمون که به این شکل تشکیل شد. حالا بچه‌ها این خونه رو بیارین بکشینش یه گوشه از نختون، یه سر نختون، یعنی یه سر نختون به این شکل کوتاه باشه و سر دیگه نختون بلند بچه‌ها. خب حالا اینجا این سر کوتاه نختون رو ما الان داخل این نگینیم دیگه، درسته؟ از این 3 مهره این نگین، این 7 مهره این نگین و این 3 مهره رد کنین تا دقیقاً برسیم روبروی اون سر بلند نخمون. به این شکل بچه‌ها نگاه کنین. بچه به نگینا که میرسیم فقط حواستون باشه دقیقاً از همون جایی که نختون رد شده از همون سوراخ‌ها عبور بدین نختون رو. نگاه کنین دقیقاً از همون سوراخ‌ها.
بچه‌ها واسه این بافت این کیف حوصله به خرج بدین، به خاطر نگینا و سوراخ‌هاشون یکم ممکنه زمان بر باشه، ولی هنر دیگه، هنر و حوصله‌ای که باید به خرج بدین. خب بچه اینجا الان همینجور که میبینین این سر کوتاه نخ من رسید به اون مهره‌ای که بهتون گفتم و دقیقاً میشه روبروی سر نخ بلند، یعنی سر بلند نخم. خب اینجا بچه‌ها یه 3-4 تا دونه گره بزنین این دو سر نختون رو با هم. خب بچه‌ها به این شکل حالا همین سر کوتاه نخ رو قیچی کنیم و اینجا میخوایم با این سر بلند نخمون کارمون رو ادامه بدیم. 3 تا دونه مهره به ترتیب و 1 دونه نگین بندازین داخل نختون. تا میبینین به این صورت. حالا همین تعداد رو، همین روتین رو 3 تا مهره و 1 نگین رو 3 بار دیگه تکرار کنیم و به نختون اضافهش کنیم. بچه‌ها به این شکل اینجا با من چک کنین این رو که با هم انداختیم، بعد دوباره 3 تا 1 نگین، 3 تا 1 نگین، 3 تا 1 نگین. الان اینجا 4 تا نگین اضافه کردیم به کار و با این ترتیب مهره. حالا اینجا بچه این تیکه من یه اشتباهی کردم. الان تعداد کل مرواریدایی که بعد از این نگین اضافه میکنین در کل 27 است. کاری به حرفم الان اینجا نداشته باشین. 27 دونه مروارید الان بندازین داخل نختون بعد از نگینتون و حالا بیاین که بهتون بگم چیکار کنین. و اینجا بچه شما توی تصویر دارین میبینین که من اینجا یه اشتباه دیگه هم کردم که دارم از پایین میشمارم و وارد 16مین مهرم میشم. شما اینجا همون 27 دونه مهرتون رو که اضافه کردین حالا از انتها شروع کنین به شمارش و وارد 12مین مهرتون بشین. خب حالا از اینجای آموزش به بعد رو میتونین طبق ویدیو ادامه بدین. نختون رو به این شکل واردش کنین. این بچه‌ها به این صورت. حالا اینجا 7 دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل بچه. حالا اینجا بذارین. حالا اینجا بچه این مهره رو میبینین که ما مشترکه بین این قسمتمون. خب اینو در نظر بگیریم. حالا از اینجا به بعد بیایم بشماریم. حالا این مهره هیچی، اینو ولش کنین. از این به بعد شروع کنیم به شمارش. 1 مهره، 2 3 4 5 6 7 8. اینو در نظر بگیریم. علامتش بزنین. به این شکل بزنین که مشخص بشه واسهتون. حالا این نختون رو از همین مهره‌ای که علامت گذاشتین رد کنین به سمت نگین ها به این شکل. و بکشین. به این صورت دومین قسمت از بافتتونم به این شکل تشکیل شد. میبینین؟ حالا دوباره واسه قسمت بعدی هم 7 دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل. و حالا بچه‌ها این مهرتون بود که علامت زدین که الان علامتش رفته. بذارید من دوباره علامت بزنم. این مهره که همین الان ازش خارج شدیم، خب این رو ول کنین. این هیچی. بیاین از این به بعد بشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 تای مهرتون که اینجا میشه نگینتون، باید این نختون رو رد کنین. حالا اینجا بچه‌ها اینجا در نظر بگیرین این نگین رو. این نگین
این نگین الان یه سمتش به سمت چپه، یک سمت به سمت راست، یه سمت چپ داره به قولی، یه سمت راست. خب ما الان میخوایم از کدوم سمتش رد بشیم؟ از سمت چپش. خب از این سمت. حالا این رو باز چی گفتم؟ چون که باید نختون رو از دوتا مهره سمت چپش رد کنین. این دوتا مهره رو میبینین؟ این دوتا مهره سمت چپ نگین منه. از هر دو رد کنین، ببینین، بذارین نگاه کنین، هر دو سمت چپن و بکشین به این شکل. اینم از این قسمت از بافتمون. حالا اینجا بچه ها 6 تا دونه مهره بردارین، یه نگین، 6 تا مهره و یه نگین و به ترتیب بندازین داخل نختون، به این ترتیب که الان نشونتون میدم. ترتیب 3 تا دونه مهرتون رو بندازین و بعد برین سراغ نگینتون. نگینتون هم که بهتون گفتم چجوری داخلش به نختون اضافهش کنین. به این شکل که یکی از این سوراخ‌های گوشه رو در نظر بگیرین، رد کنین و از سوراخ روبروش هم رد کنین به این شکل. حالا اون یکی 3 تا دونه مهره رو به همین نخ اضافه کنین به این صورت. حالا اینجا نختون رو بیارین و بچه‌ها اینجا در نظر بگیرین این نگین نه، این نگین نه، این نگین. خب دوباره نختون رو بیارین و اینجا ما میخوایم از سمت کدوم سمت نگین رد بشیم؟ از این سمت که سمت چپه. پس سوراخ‌های سمت چپ رو، اون دوتا سوراخ‌های سمت چپ رو در نظر میگیریم که ببینیم واسه من این دوتا سوراخی هست که الان دارین نگاه میکنین و خالیه. رد میکنین و میکشین. میبینین به این شکل. حالا دوباره 6 تا دونه مهره و یه نگین رو به همین ترتیبی که قبل اضافه کردیم اضافه میکنیم. 3 تا دونه مهره، یه نگین و 3 تا دونه مهره به این شکل بچه ها. حالا همین نخ رو از این نگین نه، کمی الان مشترک رد شدیم، از این نگینم نه، از این نگین سومیه نختون رو رد کنیم و اینجا ما میخوایم از سمت چپ نگین واردش بشیم. پس دو تا سوراخ سمت چپش رو در نظر میگیریم و رد میکنیم به این شکل و میکشیم. خیلی خوب، به این صورت. این قسمت از بافتمونم به این شکل تشکیل شد که 1 2 3 4 5 6. این 6 تا دونه حالت لوزی طور داره این قسمت. بچه من اینجا نخم کوتاه شده، میخوام اینجا نخم رو گره بزنم و با نخ جدید شروع کنم. اینجا این گوشه بین این نگین و این مهره در نظر بگیرین، نختون رو اینجا قرار بدین. خب این اضافه نخارات گرد کنین و از داخلش رد کنین تا گره ایجاد بشه و چندین بار این رو تکرار کنین. خب بچه‌ها من یه 3-4 تا گره اینجا زدم. حالا اضافه نخم رو قیچی میکنم و بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. من اینجا دوباره تقریبا 2 متر نخ جدا میکنم. بچه‌ها از اینجای بافت وارد یک روتین میشیم که میخوام از اینجای بافت تا جایی که بهتون میگم رو، اسم بافت رو، اسم این تیکه بافت رو، حالا هر چقدر که هست رو بذاریم قسمت زد و الان شروع میکنیم قسمت زد رو بافتن. بچه‌ها این پایین رو ببینین، این مهره بود، این پایین علامت زدیم مهره مشترک. این رو در نظر نگیرین هیچی. حالا بشمارین 1 مهره، 2 مهره، 3 مهره و 4 مهره. نختون رو داخل این مهره 4م کنین. یه سر نخ رو کوتاه بزنین، یه سر نخ رو بلند و یه 3-4 تا دونه گره محکم بزنین.
خیلی خب بچه ها، من اینجا 4 تا دونه گره محکم زدم. حالا این سر کوتاه نخ رو ببینین، ما این مهر چهارمی است، همین رو وارد این سر کوتاه نخ رو وارد همین مهر چهارمی کنین، گره رو ببرین داخل همین مهره، تو کارتون پیدا نباشه. خب حالا میتونین نخ رو بین مهرها رد کنین، یعنی که همینجا مثل من قیچیش کنین. و حالا میخوایم با این سر بلند نخمون بافت رو ادامه بدیم. روتین مهره‌ایمون رو اجرا میکنیم به این شکل که 7 دونه مهره برمیداریم میندازیم داخل نختون. این شکل بچه‌ها. حالا سر نخ رو بیارین، این مهره رو اینجا در نظر بگیرین، این مهره مشترکه رو. خب این نه، از این به بعد شروع کنیم به شمارش. 1 مهره، 2 مهره، 3 مهره و 4 مهره. نختون رو از این مهر چهارمی رد کنین به سمت نگین ها و بکشین. به این صورت. اینم از اولین لوزی از این قسمت از بافتمون. دوباره 7 دونه مهره میندازین داخل نختون. حالا اینجا از کدوم مهره رد کنیم بچه ها؟ فکر کنم الان متوجه شدیم. اول از این استفاده، اول اینو در نظر گرفتیم و اومدیم 4 تا دونه مهره بعدیش، بعدش اینو، و حالا بچه ها این نگین رو باید در نظر بگیریم. این نگین رو در نظر بگیریم. حالا 4 تا مهره بعدیش 1 2 3 4 از این مهر چهارمیه رد کنین نختون رو به سمت نگین ها و بکشین. به این صورت دومین لوزیمون هم اینجا تشکیل شد. حالا اینجا باید چیکار کنیم؟ 6 تا دونه مهره برداریم و یه نگین و به ترتیب 3 مهره یه نگین و 3 مهره بندازین داخل نختون. خب بچه ها به این شکل. و حالا اینجا این نگین نه، از این نگین از سمت سوراخ‌های سمت چپش نختون رو رد کنین. به این شکل بچه ها. دوباره اینجا چطور انجام بدین؟ همین روتین خونه قبل رو، لوزی قبل رو به این شکل که 6 تا دونه مهره و یه نگین رو به ترتیب همین خونه بندازین داخل مهرتون به این صورت. و حالا این نگین نه، این نگین نختون رو از سوراخ‌های سمت چپش رد کنین. و بکشین. به این صورت. اینم از این لوزیمون. لوزی بعد رو هم با همین روتین ببافین و از این نگینه این ابتدا از سوراخ‌های سمت چپش رد کنین. به این صورت. اینم از این ردیف از بافتتون. حالا واسه ادامه کار بچه ها ببینین. بچه این نگین رو داشته باشین. خب این نه، مهره ها رو به ترتیب بشمارین. 1 مهره، 2 3 4. بیاین نختون رو از هر 4 تای این مهره ها رد کنین. به این شکل. الان ما داخل این مهره اینجا هستیم.
بچه من اینجا این تیکه ویدیو رو متاسفانه ضبطش رو از دست دادم. اینجا داخل نختون 7 دونه مهره بندازین و بعد نختون رو از نگین بعدی که توی سکانس بعدی قراره ببینین که الان نختون داخلش هست رد کنین و بعد ادامهش رو هم طبق ادامه آموزش ببینین و ادامه بدین. ما الان نخمون از این نگین اومده بیرون. حالا بعد یه کاری کنیم بچه، این نختون رو از این مسیری که بهتون نشون میدم رد کنین تا بیاین برسین داخل این مهره بذارین اینجا. نگاه کنین بچه ها، باید همینجور نختون رو رد کنین به سمت پایین. نگاه کنین دقیقا میشه از این 3 تا مهره مثلا این نگین 3 تا مهره و دوباره از این 3 تا مهره نگین، از این 3 تا مهره 3 تا مهره نگین 3 تا مهره و حالا از این مهره کلن و این مسیر تا برسین در انتها به این مهره‌ای که واسهتون علامت گذاشتم.